عجب رسمی بدیم داد معاشره، عجب رسمی بدیم داد معاشره. دختری سن پخته در خانه منده، گینه سالا که بود دختری کچه. اول خیشیم شد از اخت ریزه، گینه سالا که بود دختری کچه. اول خیشیم شد از اخت ریزه، یالی چپکی شده دزی زمانه. اول خیشیم شد دختری ریزه. عجب رسمی بدیم داد معاشره، دختری سن پخته در خانه منده. از یک طرف بله دختر قلقل نه، از یک طرف بله دختر قلقل نه. مگه بخچی سیاه خانه منده، مگه بخچی سیاه خانه منده. بچه رفته کار نه در ملک دیگرو، گله سامو نشد قیرو قیرو. بچه رفته کار نه در ملک دیگرو، گله سامو نشد قیرو قیرو.